سلام دوستان، وقت بخیر. من بالاخره بعد از چند ماه برگشتم و امروز اومدیم تریلر کوفتی اساسین کرید شادوز رو ببینیم که یوبیسافت 2 روز پیش پس انداخته. البته الان که 29 اردیبهشته، من دیگه نمیدونم شما این کی ویدیو کی قرار آپلود بشه، شما قراره ببینیدش. و اگر کسی وارد سوالی که من کجا بودم به هر دلیلی من نمیدونم چرا بپرسید، من توی ویدیو بعدی بهتون بگم. ولی اگر خلاصش رو بخوام بگم، درگیر کار و بار و زندگی. ولی خب الان این تریلر اساسین کرید جدیده رو داریم که اسمش شادوز هستش. اول اسمش کد نیم رد بود. الان نمیدونم این با این یکی چه فرقی داره، چون هر جفتشون مال 2 روز پیش هستن. این یکی 3 دقیقه است، این یکی 4 دقیقه است. نمیدونم چطور اینا رو دارن راجبش صحبت میکنن. حالا همینم میبینیم. در ضمن من امروز گوست سوشیما رو نصب کردم. دیروز که 28 اردیبهشت باشه منتشر شده، من امروز نصبش کردم و میخوام کلا پلیتروی کاملش رو ضبط کنم و بذارم. خیلی من مثلا چیزی که دیده بودم جالب گوست سوشیما، ولی خب حالا میخوام خودم بازی کنم ببینم چطوری هست، چون من داستان چیزا زیاد عالیم نیست. حالا اینم فکر کنم توی همون زماناست، یعنی تمش که به همون چیزا میخوره. چین، ژاپن و زمین ژاپنیا، سامورایی، این داستان هستش. الان من ببینم این روی چنده. حله، خب بریم. All I have ever known in my life, our land, Ubisoft original, our customs, my family, burns in the name of unification. من متوجه شدم که یوتیوب زیرنویس فارسی اضافه میکنه. ببینم کجا. صبر کن ای بابا، من یه خورده از عقب‌تر آوردم که بتونیم با زیرنویس فارسی ببینیمش. الان فقط توی دسکتاپ شما میتونید زیرنویس اتوماتیک فارسی رو برای ویدیوهاتون فعال کنید. الان مثلا من میرم فارسی رو انتخاب میکنم، بیا پرشین، بریم. خب بیا پوینت بالایه. All I have ever known in my life, خیلی بالاست. our land, our customs, my family, burns in the name of unification. الان اینا سامورایی ها هستن، بیشتر دیزاین لباس شبیه دیزاین سامورایی ها هستن. You are still a frog in a well who knows nothing of the sea. The ocean's filled with new ships, but they all come from the same river. Greed. اوه، از این جمله خوشم اومد. من Power. Vengeance. خیلی از تریلرش تا همین الان خیلی خوشم میاد. دقیقاً موزیکش همین چیزش. Will you continue down that river? Or choose another path beyond what we see? And we must look for it together. این دشمنی یا دوسته؟ من نفهمیدم. این دعوتنامه به کریده. We must learn to trust, rebuild. And follow the blade.
نه حقیقت من از تریلرش خیلی خوشم میاد. Oh shit. I said, who do you serve? Man, the shadows. Man, we the We shadows. are the shadows. We are the shadows. That served the light. خدا میخواستم بگم چی این کسچه رو میخواد بگه الان. این کرم و یوبیسافت داره مثلا یه چیزی رو میذاره که مثلا مستقیم نوستالژیک باشه. این خنجر مخفی کانر توی اساسین کرید 3 که مثلا میتونست برگرده، قشنگ همین تیکر هم گذاشت برای آخر کار که فایت کنه ملت ها. ولی RPG چی فرقی داره؟ من از سری RPG اساسین کرید اصلا خوشم نمیاد. من اصلا کلا تمام سری اساسین کرید رو بازی کردم، خیلی هم سری اساسین کرید رو دوست داشتم. از نسخه جاواش بگیر تا چرت و پرتایی که توی اندروید بود و نسخه های پی سی شو این داستانا من کلا پلی استیشن این چیزا کلا نداشتم بجز پلی استیشن 2. ولی از بعد اساسین کرید سندکیت که اساسین کرید سندکیت رو من شخصا خیلی دوست دارم، در صورتی که مردم خیلی میرینن به این بازی. اون نسخه RPG من اوریجین رو نصب کردم ولی از گیم پلیش خوشم نمیاد. من کلا یکی از چیزایی که خیلی دوست دارم اینه که توی شهر الکی پارکور برم. خب مثلا یونیتی رو من همیشه خدا دارم و یکی از چیزایی که دوست دارم راجع به یونیتی همینه که مثلا توی شهر الکی بگردم. اوریجینو که نصب کردم بیشتر حس ویچر 3 رو داشت بهم میداد، هرچند از در و دیوار بالا میرفته ولی خب یه طوری بود، یه جوری نبود که من خوشم بیاد. اینم من شنیدم که RPG چون من مراج رو هم نصب کردم، از مراج هم من شخصا حقیقت خوشم نیومد. یعنی ایدهش جالب بود، مثلا داستانش هم کم و بیش بدکی نبود، ولی گیم پلیش چون من به یونیتی خیلی عادت دارم، مثلا من بیشترین اساسین کریدی که بازی میکنم یونیتیه، در حدی که مثلا من وقتی نسخه قدیمی‌تر مثلا اساسین کرید 3 یا بلک فلگ رو بازی میکنم برام راحت‌تره چون شبیه به یونیتیه. ولی مثلا اگر اساسین کرید 2 یا اساسین کرید چه میدونم 1 یا برادرهود یا ریولوشن اینا رو بازی کنم برام سخته، چون عادت دارم به اساسین کرید 3 یا 4 یا یونیتی، مخصوصا یونیتی. و وقتی که مراج رو بازی کردم مشکلم همین بود، نمیدونستم دارم چیکار میکنم. یعنی نوع پلی دادنش، نوع انیمیشن این چیزا بهم نمیسوخت، نمیدونم چرا. در صورتی که میگفتن خیلی خوبه، خیلی از مراج تعریف میشد، ولی خب من یعنی چیز نبود که حاضر باشم وقت بذارم و بازی کنم تا آخرش، نمیدونم چرا. مثلا از کامبت، من از کامبت اساسین کرید مراج اصلا خوشم نمیومد. یکی از چرندترین چیزایی که تا حالا دیدم از کامبت از زنگیرد مراج بود. اصلا خیلی زیادی سخته، یعنی سخت هم نه غیر منصفانه است. یعنی مثلا شاید بگی که نه آقا تو نوبی، نه مشکل این نبود. انگار مثلا اومدن به عمد کامبت رو به شدت سخت تا حتی بعضی وقتا غیر ممکن کردن. مثلا وقتی با اون باونتی هانتر رو روبرو میشی که تو بیشتر از استلت استفاده کنی، از مخفی کاری استفاده کنی. این مشکلی بود که از زنگیرد مراج برای من داشت. نمیدونم خوشم نمیومد از مراج، من خودم شخصا هرچند دوست ندارم کلا بگم بازی بدیه برای من، یعنی برای من شخصا نبود. من یونیتی رو بازی کردن یونیتی رو ترجیح میدم، چون من نمیشینم کلا گیم میزنم. من مشغول‌تر از این حرفام تو محفظه کاری خودم خیلی درگیرم. ولی مثلا وقتی بازی میکنم هم ترجیحاً همون طور میخوام خیلی خوش بگذره و مراج بازی من نبود. این اساسین کرید به خصوص میگن RPG، یه چیزی شبیه والهالا و چه میدونم آدیسی و این چیزا. من فکر کنم بیشتر آدیسی باشه. من اصلا از آدیسی و والهالا به هیچ عنوان خوشم، اصلا اساسین کرید نیستن اون بازی. مثلا آدیسی اصلا بازی اساسین کرید نیست. حالا شاید مثلا یکی از بازی اون مدلی RPG خوشش بیاد، من از RPG خوشم نمیاد، یعنی سلیقه منه. شاید خیلی آدیسی رو دوست داشته باشم، من نمیدونم کسی از والهالا خوشش میاد یا نه، چون اون بازی به خصوص من نمیدونم برای کی دقیقاً ساخته شده. یعنی شما چه از کلاسیک خوشتون بیاد چه از این جدیدا RPG و این داستانا، من نمیدونم این بازی والهالا برای کدوم ساخته شده. یعنی چطوری بگم، یکی از بیخودترین بازی اساسین کریدی که اصلا ساخته شده بود. من یک خوردهشو اونو نصب کردم. وقتی میگم بازی نکردم منظورم نیست که مثلا یعنی مثلا ننشستم که وقت بذارم، یه سیو دانلود میکنم میپرم تو بازی ببینم چطوری هستش. مثلا این از والهالا بود. یعنی مراج از والهالا خیلی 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 از لحاظ داستانی لااقل بهتره بود، چون داستانشو من رفتم دیدم تو یوتیوب. ولی من نمیدونم مثلا والهالا برای چیه، موضوع چیه، چون بسیم که توی والهالا بودم کاراکتر اصلی مراجه. وقتی میفهمی لوکی و از این داستانا، مثلا من از آخر مراج خیلی خوشم میاد که این بسیم میفهمه که در واقع کی هستش. ولی خب
یه چیزش برای من خیلی خنده داره، اونم اینه که تو توی بغداد داری زندگی میکنی، کلا اون محیط بهت سازگار شده، الان قشنگ رفتی توی اون محیط، یهو بهت میگن که این کاراکتر لوکی از آزگارد، اسپویلر آلرت، یهو بهت میگن که این کاراکتری که تو داری باش بازی میکنی لوکیه، یه کاراکتر نورت میتولوژی. یکی از چیزهای دیگه که از اینا بدم میومد از این اساسین کریدهای جدید اینه که خیلی ماورا طبیعی مانندش کردن. درست اساسین کرید هیچ وقت ریالستیک نبوده. قبلا هم مثلا داشتیم این تمپلارا، چه میدونم ابسترگو، اون دستگاه اسمش یادم نمیاد، آنیموس چنین چیزی بود، همون اسمش واقعا یادم نمیاد، همون بوده، چه میدونم اون تک سیب ایده هر چیزی که هستش اون بوده و سیب درخت دانش از این کوشیرا. ولی خب گیم پلی بازی زیاد تخیلی نبود، الان خیلی تخیلی، میگم بیشتر حس بازی مثل ویچر و چه میدونم شادو اف موردور و این چیزا رو بهم میده. ولی این از داستانش همه چیزش بگیریم ریالستیک به نظر میاد توی این ستینگی که بنا شده. خب بریم ویدیوی بعدی. With our dual protagonists, we have two fantasy, the samurai and the shinobi. We want the player to experience both, and we cannot squeeze both fantasy into one character because samurai and shinobi came from a different social class. They have different lives, so we cannot really... حالا اون نرخره سامورایی این دختر شینوبی هستش دیگه، درسته؟ من از این اسلحه، از این سلاح به خصوص خیلی خوشم میاد. این سیکل من یاد اسکورپیون توی مورتال کامبت یک میندازه این چیزا رو داره. mix them together. من خودم هم یه داستان دارم، میسم کاراکترم از این اسلحه ها داره، ولی خب تغییر میکنه اسلحه‌اش. اینو The historical character of Yasuke presented a really exciting opportunity for the narrative team. We approached it in the same way that so much of the work is done in Assassin's Creed, which is really in terms of research and history first. Not a lot is known about him, but what we did know, or we do know, is that he arrived in Japan in 1579, right when our game... من یه موضوع، من میدونم خیلی دارم قور میزنم ولی خب ریاکشن دیگه، اگر میخوای کامل ببینید خودتون برید ببینید. یه موضوع که من خیلی بدم میومد از این بازی‌های جدید اساسین کرید، وقتی که تو با کاراکترها صحبت میکنی انگار داری با گاو هم باز کاراکتر داره، انگار داری با ربات صحبت میکنی، میدونیم؟ یعنی مثلا انگار هیچ مدل چه میدونم تلاشی برای واقعی نشون دادن کاراکترها نکردن، یعنی این شکلی صحبت کنن هلو باسم fuck you yes sure okay. خب مثلا توی بازی قبلی کاتسین وقتی پخش میشد کاراکترها مرتب با هم صحبت میکردن، هر مکالمه کاراکترها کاتسین داشت. میدونم مثلا چنین موضوع حتی توی مثلا سری آرخام داریم، مثلا کاراکترها عین برج زهرمار با هم صحبت میکنن، ولی باز اونجا جالب، اینجا ولی جالب نیست، مشکل اینجاست. من ادامهش پخش کنم تا قرن زدی شما. game starts. And that he had relationships with some of the most interesting people in our setting, like Oda Nobunaga, the Portuguese, and Jesuits, which made it very sort of tantalizing and enticing from a narrative perspective to come in and start weaving these facts with story in between. حالا این سامورایی خب شمشیر هم داشت، ولی خب اون دیلدو خارداره داستانش چی بود؟ پس اونم همین بود دیگه فکر کنم. توی اون ویدیو قبلی که از توی یه اتاق یهو ظاهر شد، زد دهن ما رو آسفالت کرد. The more we read about the character, the more he was inspiring for us. He's a foreigner discovering Japan, and we thought it's the perfect fit because he's discovering Japan and you are discovering Japan also. And on the flip side, we have Naue, who comes from the province of Iga, which is a remote mountainous area, fiercely independent, known as the birthplace of shinobi. So they're very contrasting perspectives that really expose a lot of different sides and facets of the era. When Oda came, he completely destroyed Iga. You have Yasuke and Oda that coming to destroy the shinobi. So it can kind of create this interesting tension between two characters. We were able to connect her to the province of Iga and the legendary Igan shinobi. خب میدونیم ما توی اساسین کرید سندکت دو کاراکتر به خصوص داریم، کدومی که بازی کردن دیگه، ایوی و اون جیکوب خدا زده. خب ولی این دوتا کاراکتر با هم همزمان، یعنی مثلا میتونی باشون بازی کنی، محله با اینی محله با اونه، مثلا میتونی بینشون سویچ کنی توی اوپن ورلد این داستانام، مثل همین اسپایدرمن 2. حتی تو اوریجین هم اون زن بایاک بود، فکر کنم به عنوان اونم میشد بازی کرد، چون من اوریجین رو تموم نکردم طبیعتاً، ولی خب شنیده بودم چیزی راجع به موضوع. ولی توی آدیسی و اون چیز ولی الله اونجا
شما باید کاراکترتون رو انتخاب کنید که زن باشه یا مرد. الان اینجا اگر این دو کاراکتر رو یعنی مجبور بشین بینشون انتخاب کنید که به عنوان یکی گیم تا آخر پیش بره، یه خورده مشکل میشه، مگر اینکه مثلا داستان به طور کلی برای این دو تا فرق کنه. مثلا فکر کنم توی آدیسی این داستان بود که مثلا تو اگر زن رو انتخاب می‌کردی یه خورده مثلا دیالوگا این چیزا فرق می‌کرد و پایان بازی این داستانا که ترجیحاً باید اون دختره رو انتخاب می‌کردی برای جفتشون. فکر کنم اینطوری بود. حتی برای والهالا که کاساندرا اسم دختره بود فکر کنم تو آدیسی و ایور هم اسم پسر با دختره بود هم زمان. ولی اینجا دو حالت میتونه داشته باشه، یا به عنوان جفتشون همزمان بازی کنی، مثلا همینطوری سویچ بشه بینشون، مثل همین قضیه مایلز و پیتر توی اسپایدرمن 2 که اتفاقا خیلی بازی محشری، خیلی ازش خوشم میاد، بازیشمو دارم توی همین قضیه خودم. یا هم مثلا تو یکی از این کاراکترها رو انتخاب کنی و بری کلا یه داستان متفاوت داشته باشه با اون یکی و بعد این ارزش ریپلیبیلیتی رو مثلا بده که به عنوان اون یکی بازی کنی و داستان متفاوت باشه، یه تجربه متفاوت کسب کنی. حتی اینجا یه خورده رو مخ میشه، تو مثلا فکر کنم الان دوست داشته باشی به عنوان این بازی کنی، بعد بری به عنوان اون یه سیو هم یه جا هم مثلا باشید. این موضوع هم هستش خلاصه. ولی خب حالا ببینم اینا چطوری پیش بره. فقط امیدوارم چیپ عمل نکنن، چون یوبی سافت دیگه توقع زیاد ازشون داشتن معمولا یه خورده سخته. Shinobi historical figure Fujibayashi Nagato, who's her father in the game. So we understand why she has the skills that she has in the from her father in the people of Iga, which are valor, benevolence, and wisdom. And as a young person still at the start of the game, we get to see now we acquire even more of that wisdom as the story unfolds. And if you ask anybody, it's super clear that samurai will be combat heavy and a shinobi will be stealth heavy. یه لحظه چی گفت؟ و اگر از کسی بپرسید کاملا واضح هست که چی؟ که سامورایی ها سنگین جنگی خواهند بود. این سامورایی کلا نوع جنگشون هوی ماننده، از وسایل سنگین استفاده میکنن. اینا گوست و سوشیما رو دارن بازی نکردن. اینا نمیدونن کیتانا فکر کنم چیه، شمشیره، باش سری میشه مبارزه کرد. بعد از این دیلگوندا استفاده میشه. And a shinobi will be stealth heavy. It creates this distinction right away. Yasuke can fight with all his advantages. Like he's a big guy. He can break door. He can fight multiple enemies. He can break armor. Compared to Naoe, like her character and their outfit, it's really about being stealth, being. So they have clear advantage that put them into the stealth and the combat. Even if they can do a bit of into the scene, she's the only one with the hidden blade, so they have clear advantage that put them into the stealth and the combat, even if they can do a bit of. حتی اگر بتوانن همین از هر دو رو انجام دهن، یعنی با هم میشه باشون بازی کرد. They're a really great pair together because on one side we have Naoe, who's very intense and passionate and determined woman who is very set on her goals. She's kind of got her heart on her sleeve and she'll say what she feels in the heat of the moment. And this intensity that she brings as a shinobi, but that she also brings to her relationship. And this balances very well with Yasuke, who is sort of a thoughtful, level head to Naoe's fiery passion. We really thought about somebody like Yasuke historically who was able to come to Japan and have the life that he did there, to enter service for Oda Nobunaga and achieve all of the things that he did. Like, what kind of person would go through all of this? So our Yasuke is very intelligent, thoughtful, and respectful of this culture that he encounters, and that makes him a very nice sort of counterpart to Naoe. سامورایی ها حمله کردن، این از سامورایی ها بوده و بر علیهشون داره عمل میکنه. یعنی چنین چیزی رو گفت فکر کنم، درسته؟ Very intelligent, thoughtful, and respectful of this culture that he encounters, and that makes him a very nice sort of counterpart to Naoe. فکر کنم این که منتشر شد 10 برابر بهتر از گوست و سوشیما باشه مثلا.
از اونجایی که داریم راجع به یوبیسافت صحبت می‌کنیم این اتفاق احتمال داره توی جهان‌های موازی و این چیزا پیش بیاد. اینجا از این خبرا نیست. ولی خلاص اینم بود از اساسین کرید شادو. یه اساسین کرید برای موبایل هم داره ساخته میشه به اسم جید که قرار بوده یعنی قبل از این منتشر بشه، ولی الان من آخرین چیزی که راجبش دیدم ظاهرا افتاده به 2025. اونم از این آر پی جی است و مثلا توی چین فکر کنم هستش. یه خورده شبیه همین همه بازی‌های موبایل هست. بازی‌های موبایل الان همشون شبیه هم هستن، بازی این مدلی موبایل، ولی ایده جالبیه برای موبایل اساسین کرید داشته باشه. مثلا بتونی بگردی، پارکوری کنی، بیافتی به جون اینو، لااقل مخفی کاری رو بری از کامبتش. من اصلا خوشم نمیومد، چون گفتم که من مثلا چون زیاد از آر پی جی ها خوشم نمیاد، یعنی سلیقه من این موضوع. من از کامبت مثلا توی اساسین کرید 3 واقعا از کامبتش خیلی خوشم میاد. سینماتیک هست، اصلا کلا اونجا مشخصه با دل و جون نشستن انیمیشن های کامبتش رو ساختن، خیلی باحاله. ولی خب ایده بدی نبود. مثلا فکر کن بشی با رفیقت هم بازی کنی، مثلا با یک گروه تشکیل بدید، چند نفری بپرین توی شهر، همین 3-4 تای اساسین بریزین این طرف اون طرف، بیافتین به جون بقیه، خیلی حال میده. اگه مثلا چنین اتفاقی بشه توی موبایل افتاد، ولی من نمیدونم چطوری قرار پیش برن. البته بازی مال تلسنت، اگر ندیدید بیاید ببینیم. اگر میخواید ببینید چرا من میخوام برم نشونتون بدم اساسین کرید جید چه کوفتیه. اگر نمیخواید ببینید که ویدیو تمومه. ممنون از وقتتون فعلا. حالا من نمیدونم اینا رو من پخش کنم مشکلی پیش نمیاد برامو، ولی اینجوریه. مثلا بازی این شکلیه، از اینجا نگاه کنید. برای بازی موبایل خیلی خوبه، گرافیکش هم خیلی قشنگ اتفاقا برای بازی موبایل. البته هرچند من تو موبایلم آنچارتد و مورتال کامبت 9 رو بازی میکنم، یعنی موبایل بهتر از اینو میتونه اجرا کنه، ولی خب این پارکوری چیزی نمیره. پارکور رفت اینجا ایده نکنید. همین بیشتر شبیه والهالا ماننده، بیشتر یعنی همون حالت بازی رو داره تقریبا. با یه کامبت کامبتش مثل همه بازی موبایل، همه بازی موبایل 2 تا دکمه میزنه خود به خود همه کار رو انجام میده، همون شکلی. حالا من اینا رو اجرا نمیکنم، نمیدونم پلی میگیره، کپی رایت کلیم از این داستان. فقط خود سلطان هیچی رو دست، جدی هیچی رو دست یونیتی نمیاد. هرچند بازی هنوز باگ داره، هنوز کلی چیزای ناتمام برای این بازی وجود داره، ولی واقعا به نظر من اساسین کرید رو دست یونیتی هنوز نیومده. یه چیز دیگه اساسا داستان به کنار، گیم پلی دارم میگم، یعنی واقعا یونیتی باحاله. ولی خب این مراج هم بد نی. باز یونیتی از لحاظ مثلا پارکور یونیتی اس بهتری داره، میدونی؟ مثلا نسبت به مراجا، هرچند مراج من دقت کردم یه خورده سریع است، ولی خب تو اینو نگاه کن، خب تو اصلا دیدن همین پارکور یونیتی خودش سرگرم کننده هستش. خب خلاصه اینم بود از اساسین کرید جید. ویدیو طولانی میشه، من اگه ولم کنم تا فردا حرف میزنم و من برگشتم مثلا میگم باز ویدیوهای مختلف بذارم. قراره ارمک برای مورتال کامبت 1 رو بریم. من مورتال کامبت 1 رو نصب کردم، واقعا خوشم میاد. راجبش توی خود ویدیوی مورتال کامبت 1 همون ارمک صحبت میکنیم و واکتور گوست و سوشیما رو هم میذارم، اگر خواستید بیاید نگاه کنید. نمیدونم چند قسمت میتونه باشه، ولی ببینم چطور. What the fuck اساسین کرید کرایست، این چیه دیگه؟ این چرا نه واقعی خیلی شبیه، واقعا شبیه چرت و پرتا یوبیسافت هستش. البته خارج از اینجا این چیه؟ نکنه واقعا چنین چیز داره میسازه؟ دوستان ممنون از وقتتون فعلا.